با درود خدمت بینندگان عزیز کانال تورزلند، به یکی دیگه از ویدیوهای کانال ما خوش اومدید و امیدواریم تا پایان با ما همراه باشید. امروز می‌خواهیم با یکی از عجیب‌ترین کشورهای آمریکای مرکزی یعنی نیکاراگوئه بیشتر آشنا بشیم. نیکاراگوئه به دلیل شگفتی‌های طبیعی، دریاچه‌ها، آتشفشان‌ها و هزینه پایین زندگی شناخته شده است. کشور نیکاراگوئه در آمریکای مرکزی واقع شده و مقصد بسیاری از توریست‌ها از سراسر جهان است. نزدیک به 20% از نیکاراگوئه تحت حفاظت پارک‌های ملی، مناطق حفاظت شده طبیعی و ذخایر زیستی قرار داره. در هر دو سواحل این کشور سواحل فوق‌العاده و متضادی وجود دارند. در سمت کارائیب ترکیب کامل شن‌های سفید و دریاهای شفاف و فیروزه‌ای و در سواحل اقیانوس آرام زیبایی‌های ساحلی خشن و صخره‌ای دیده میشه. نیکاراگوئه پر از سواحل زیبا و شهرهای استعماری است و گوشه‌های بکر و دست نخورده‌ای رو حفظ کرده است. نیکاراگوئه با نام رسمی جمهوری نیکاراگوئه کشوری در آمریکای مرکزی است. نیکاراگوئه از شمال با هندوراس و از جنوب با کاستاریکا همسایه است. در ساحل شرقی آن دریای کارائیب و در ساحل غربی آن اقیانوس آرام قرار داره. مساحت این کشور حدود 130373 کیلومتر مربع است. بنابراین اگه بخواهیم با مساحت ایران مقایسه کنیم، ایران تقریباً 13 برابر بزرگتر نسبت به نیکاراگوئه است. جمعیت کشور نیکاراگوئه در سال 2023 حدود 6,085,000 نفر برآورد شده است. 69% از جمعیت آن مستیزو یعنی دورگه سرخپوست و سفیدپوست، 17% سفیدپوست، 5% سرخپوست و 9% سیاهپوست هستند. اکثریت مردم این کشور مسیحی هستند. حدود 50% از جمعیت پیرو کلیسای کاتولیک رومی هستند و حدود 40% نیز به کلیساهای پروتستان به ویژه انجیلی تعلق دارند. سایر ادیان نیز در این کشور حضور دارند، اما درصد کمی از جمعیت رو تشکیل میدن. زبان رسمی کشور نیکاراگوئه اسپانیایی است. اسپانیایی زبان اصلی در آموزش، دولت و رسانه ها است. علاوه بر اسپانیایی در مناطق خودمختار ساحل کارائیب نیکاراگوئه زبانهای بومی و کریول نیز توسط برخی از گروه‌های محلی صحبت میشه. همچنین واحد پولی کشور نیکاراگوئه هم کوردوبا است. شهر ماناگوا پایتخت کشور نیکاراگوئه است. جمعیت این شهر در سال 2004 برابر با 1,723,100 نفر بوده است. اکثریت جمعیت آن را اسپانیایی زبانان مستیزو تشکیل میدن، اما اقلیت‌هایی از اروپایی تباران کاتالونی، آلمانی و فرانسوی هم در آن زندگی می‌کنند. ماناگوا در ساحل جنوب غربی دریاچه ماناگوا قرار داره و در سال 1857 میلادی به عنوان پایتخت ملی برگزیده شد. پیش از آن پایتخت بین لئون و گرانادا متغیر بود. در سال 1824 میلادی تلاش‌هایی برای تبدیل ماناگوا به پایتخت نیکاراگوئه آغاز شد. قرار گرفتن ماناگوا در بین دو شهر رقیب لئون و گرانادا آن را به جایگزینی ایدئال تبدیل کرده بود. ماناگوا امن‌ترین شهر آمریکای مرکزی و یکی از امن‌ترین شهرهای کل منطقه آمریکا به شمار میره. این شهر شاهد افت و خیزهای متعددی در تاریخ سیاسی نیکاراگوئه بوده و رنج دو زلزله ویرانگر رو در طول قرن 20 متحمل شده است. نیکاراگوئه به عنوان سرزمین دریاچه‌ها و آتشفشان‌ها معروف است. دو دریاچه بزرگ این کشور، دریاچه نیکاراگوئه و دریاچه ماناگوا، از بزرگترین دریاچه‌های آمریکای مرکزی هستند. همچنین بیش از 20 آتشفشان فعال و غیر فعال در این کشور وجود داره که برخی از آنها مانند آتشفشان ماسایا به طور فعال فوران می‌کنند. نیکاراگوئه در سال 1990 میلادی اولین رئیس جمهور زن در آمریکای مرکزی یعنی ویولتا باریوس دچامورو را انتخاب کرد. این تحول بزرگ در تاریخ سیاسی این کشور نقطه عطفی برای دموکراسی نیکاراگوئه بود.
بزرگترین جشن ملی نیکاراگوئه فیستاس پاتریاس است که در ماه سپتامبر برای جشن گرفتن استقلال نیکاراگوئه از اسپانیا برگزار می شود. این جشن شامل رژه‌ها، آتشبازی‌ها، موسیقی و رقص‌های سنتی است. تاریخ نیکاراگوئه با ترکیبی از تمدن‌های بومی، استعمار اروپایی، جنگ‌ها، انقلاب‌ها و تحولات سیاسی شکل گرفته است. قبل از ورود اروپایی‌ها، نیکاراگوئه محل زندگی تمدن‌های بومی بود، از جمله اقوام نیکاراوس، مایا و aztec. این گروه‌ها در کشاورزی و تجارت فعال بودند و فرهنگ‌های غنی داشتند. در سال 1522 میلادی کاوشگران اسپانیایی به رهبری گیل گونزالس داویلا وارد نیکاراگوئه شدند. با پیروزی اسپانیا بر اقوام بومی، این سرزمین به بخشی از امپراتوری اسپانیا تبدیل شد. استعمار باعث ایجاد شهرهای مستعمره‌ای مانند گرانادا و لئون شد و تأثیرات عمیقی بر فرهنگ و ساختار اجتماعی این منطقه گذاشت. اسپانیایی‌ها منابع طبیعی نیکاراگوئه را بهره برداری کرده و مردم بومی را به کار اجباری واداشتند. در سال 1821 میلادی نیکاراگوئه همراه با سایر مستعمرات آمریکای مرکزی از اسپانیا اعلام استقلال کرد و به فدراسیون ایالات متحده آمریکای مرکزی پیوست. با فروپاشی این فدراسیون در سال 1838 میلادی نیکاراگوئه به عنوان یک کشور مستقل به رسمیت شناخته شد. اقتصاد نیکاراگوئه با وجود رشد در دهه‌های اخیر همچنان به عنوان یکی از فقیرترین کشورهای آمریکای لاتین شناخته میشه. اقتصاد این کشور عمدتاً بر کشاورزی، منابع طبیعی و خدمات متکی است. بخش صنعت نیکاراگوئه نسبت به کشاورزی کوچکتر است، اما در حال توسعه است. نیکاراگوئه دارای ذخایر قابل توجهی از طلا و نقره است و معدنکاری به یکی از صنایع مهم کشور تبدیل شده است. نیکاراگوئه همچنین دارای ذخایر نفت و گاز طبیعی است، اما این منابع تا حد زیادی بهره برداری نشده‌اند. همچنین گردشگری طی سالهای اخیر به یکی از بخش‌های کلیدی اقتصاد نیکاراگوئه تبدیل شده است. این کشور به دلیل سواحل زیبا، آتشفشان‌ها، پارک‌های ملی و شهرهای استعماری مانند گرانادا و لئون جذابیت زیادی برای گردشگران بین‌المللی داره. با وجود پتانسیل بالا، بی‌ثباتی سیاسی و ناآرامی‌های داخلی در برخی دوره‌ها به صنعت گردشگری آسیب زده است. حداقل دستمزد در نیکاراگوئه بسته به بخش‌های مختلف اقتصادی متفاوت است، اما به طور متوسط بین 150 تا 200 دلار آمریکا در ماه متغیر است. این میزان درآمد برای بسیاری از خانوارها پایین است و نیکاراگوئه همچنان با چالش‌های فقر و نابرابری اقتصادی روبرو است. خدمات جنسی و صنعت سکس در نیکاراگوئه موضوعی پیچیده و تحت تأثیر عوامل فرهنگی، اجتماعی و اقتصادی است. کارگران جنسی معمولاً تحت تأثیر عوامل اجتماعی و اقتصادی قرار دارند و بسیاری از آنها به دلیل فقر و عدم فرصت‌های شغلی بهتر وارد این حرفه میشن. نیکاراگوئه به عنوان یک مقصد گردشگری به ویژه برای مردان خارجی شناخته شده است و این امر میتونه منجر به افزایش تقاضا برای خدمات جنسی بشه. مناطق خاصی مانند شهر ماناگوا و شهرهای ساحلی مانند سان خوان دل سور به دلیل گردشگری مکانهای رایجی برای خدمات جنسی هستند. در این مناطق بارها، کافه‌ها و مکانهای تفریحی به ارائه خدمات جنسی پرداخته و کارگران جنسی در این مکانها فعالیت می‌کنند. زنان و مردان در این صنعت ممکن است تحت فشارهای اقتصادی و اجتماعی قرار بگیرند و اغلب در معرض سوء استفاده و بهره کشی قرار دارند. زندگی زنان در نیکاراگوئه با چالش‌ها و فرصت‌های زیادی مواجه است، در حالی که زنان در خانواده و جامعه نقش‌های مهمی ایفا می‌کنند، اما هنوز هم با مشکلاتی نظیر نابرابری‌های اقتصادی، اجتماعی و فرهنگی دست و پنجه نرم می‌کنند. تلاش‌ها برای بهبود حقوق و وضعیت زندگی زنان در نیکاراگوئه همچنان ادامه داره. آب و هوای نیکاراگوئه به طور کلی گرم و استوایی است.
با دو فصل اصلی، فصل بارانی و فصل خشک. نیکاراگوئه به دلیل موقعیت جغرافیایی خود ممکن است تحت تأثیر طوفان‌های گرمسیری و طوفان‌های دریایی قرار بگیره، به ویژه در فصل بارانی. تغییرات اقلیمی جهانی به تأثیرات قابل توجهی در الگوهای بارش و دما منجر شده است که میتونه تأثیرات اقتصادی و اجتماعی به دنبال داشته باشه. آب و هوای نیکاراگوئه به طور کلی گرم و استوایی است با فصلهای بارانی و خشک مشخص. این تنوع آب و هوایی به نیکاراگوئه اجازه میده که انواع مختلفی از گیاهان و جانوران رو در خود جای بده و به یک مقصد گردشگری جذاب تبدیل بشه. بهترین زمان برای سفر به نیکاراگوئه از ماه دسامبر تا آوریل است، زمانی که شرایط آب و هوایی مطلوب و فعالیت‌های گردشگری به راحتی در دسترس هستند. اگه به دنبال قیمت‌های پایین‌تر و تجربه مناظر سرسبز هستید، فصل بارانی نیز گزینه مناسب است. هر سلیقه‌ای که داشته باشید، همیشه بازدید از یک فضای تاریخی شما را به دوره‌های گذشته خواهد برد. موزه سان فرانسیسکو یکی از قدیمی‌ترین ساختمان‌هایی است که در مرکز کشور نیکاراگوئه قرار داره و البته که یکی از بهترین موزه‌های منطقه محسوب میشه. همچنین پارک ملی سوموتو یکی از بهترین مکان‌های گردشگری کشور نیکاراگوئه است که طولانی‌ترین رودخانه‌های عمیق آمریکای مرکزی رو در خود جای داده است. این رودخانه ها در نهایت به کارائیب ختم میشن. بهتره بدونید که در بین فضاهای گردشگری نیکاراگوئه این منطقه بهترین گزینه خواهد بود. دره‌های عمیق و مسیرهای ماجراجویانه‌ای در کشور نیکاراگوئه وجود داره که زیبایی‌های چشم نوازی دارند. نیکاراگوئه بدون شک یکی از هیجان انگیزترین کشورهای آمریکای لاتین است. چه به دنبال کاوش در جنگل‌ها باشید، چه بخواهید در شهرهای استعماری جذاب گردش کنید یا در سواحل خیره کننده اقیانوس آرام یا کارائیب استراحت کنید، این کشور میتونه یک ماجراجویی فوق‌العاده متناسب با سلیقه شما ترتیب بده. همیشه با تورزلند همراه باشید تا با دیگر کشورهای دنیا هم بیشتر آشنا بشیم.